سلام به همه هنردوستای عزیز و دوست داشتنی. به قسمت دوم از سری نقاشی های هری پاتر خوش اومدید. امروز تصمیم دارم شخصیت جادوگری رو بکشم که به هوش فوق‌العاده و کنجکاوی بی پایانش معروفه. باهوشترین جادوگر نسل خودش محسوب می شده و یه شخصیت مصمم، سخت‌کوش و عدالت طلب داشته. بله، امروز تصمیم دارم شخصیت هرمیون گرانجر رو روی چوب با سبک شخصی خودم تصویرسازی کنم. کلا شخصیت هرمیون برای من خیلی الهام بخش بوده، واسه اینکه همیشه دنبال یادگیری چیزای جدید بود و یه کتاب همیشه توی دستش داشت و واسه مشکلات یه راه حلی همیشه پیدا میکرد. یکی از جمله‌های معروف هرمیون که من خیلی خوشم میاد اینه که وقتی شک داری به کتابخونه برو. کلا تاکیدش روی قدرت دانش و تحقیق کردن بوده و برداشت شخصی خودم از این جمله اینه که اگه سوالی داری جوابتو لابلای کتابا دنبالش بگرد. خب قبل اینکه بریم ادامه ویدیو رو با هم ببینیم یه خوش آمد میگم به همه افرادی که تازه وارد کانال من شدن و یه معرفی کوچیک از خودم میکنم. سونیا هستم، هنرمند، و اینجا قرار تمام آثار هنری که خلق میکنم رو به نمایش بذارم و ایده‌هایی که بهم الهام میشه رو باهاتون به اشتراک بذارم. کلا سعی میکنم از تجربه‌های زیستم بگم. امیدوارم که بتونه برای شما هم الهام بخش باشه و یه ارزشی رو به زندگی شما اضافه بکنه. بیشتر از این وقت رو نمیگیرم، پس بریم که ادامه ویدیو رو با هم ببینیم.
خب اینم نتیجه نهایی کار شد و یه تشکر ویژه میکنم از تمام کسایی که تا این لحظه همراه من بودن و تا انتهای ویدیو با من اومدن. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. اگر از این ویدیو خوشتون اومد خودتون بیلبیلک‌های یوتیوب رو بلدید، سابسکرایب و لایک کنید. اگر سوالی داشتید حتما توی قسمت کامنت ها برای من بنویسید و اگه دیدید این ویدیو میتونه به درد کسی بخوره حتما باهاش به اشتراک بذارید. یادتون نره به خلاقیتتون اعتماد کنید و اجازه بدید که مرزا رو بشکنه. من میرم برای آماده کردن ویدیو هفته بعد و تا اون موقع شما رو به خدای خلاق میسپارم. تا هفته بعد، خدا نگهدار.